به انتهای رج 32 رسیدیم. بعد از اینکه آخرین 3 زنجیره رو زدم، روی سومین زنجیر از پایه بلند اول یک بست میزنم. روی پایه دوم و پایه سوم هم بست میزنم. حالا باید 5 تا پایه بلند روی این گلبرگمون بسازیم. با این 3 زنجیره میشه 5 تا پایه بلند. پنج تا پایه بلند رو که بافتم 3 تا زنجیره میزنم. تو این فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه میزنم. خب رسیدیم به این قسمت پایه های ادغامیمون. ما روی قسمت های ادغامی بافتی انجام نمیدیم، فقط تو فضای زنجیره بافت انجام میدیم. باید تو این فضاها 5 تا پایه بلند ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. پس ما چون 9 تا زنجیره داشتیم، 9 تا فضای 3 زنجیره داشتیم، حالا 9 تا ذرتی بافته میشه. من ذرتی اول رو میبافم، یعنی داخل این فضا 5 تا پایه بلند میبافم و تبدیلش میکنم به یک ذرتی. 4 و 5 قلاب رو در میارم، از پایه اول وارد میکنم و نخ رو میکشم. 3 تا زنجیره میزنم. ببخشید این در رفت. سه تا زنجیره میزنم. میرم توی فضای 3 زنجیره بعدی 5 تا پایه بلند و ذرتی میسازم. باش اجازه بدین من تا انتها، یعنی تا آخرین فضای 3 زنجیره ذرتی رو ببافم و خدمتتون نشون بدم. خب ببینید من تو فضاهای 3 زنجیره 9 تا ذرتی بافتم. آخرین ذرتی مثل این قسمت، ببینید آخرین ذرتی رو که بافتم بدون اینکه زنجیره بزنم، میام کنار این فضای 3 زنجیره کنار 5 تا پایه یک پایه کوتاه میزنم. 3 تا زنجیره میزنم. روی سومین پایه از این 5 تا زنجیره یک گلبرگ میسازم. 5 تا پایه بلند یعنی توش میبافم. منظورم از سومین زنجیره، منظورم سومین پایه گندمی سومین پایه بلند بود. خب بعد از این که این قسمت این گلبرگ رو ساختم دیگه زنجیره نمیزنم. ببینید میرسیم به این فضا. ما داخل این فضای 3 زنجیره یه پایه دوبل نیمه میبافیم. عذر میخوام، داخلش نه، دور این پایه کوتاه یک پایه دوبل نیمه میبافیم. دور این پایه ادغامی یک پایه سوبل نیمه میبافیم و دور این پایه کوتاه پایه دوبل نیمه میبافیم، با هم ادغام میکنیم. پس 2 تا نخ دور قلاب میندازم. ببینید دور پایه کوتاه رو میگیرم، یک پایه دوبل نیمه میبافم، بعد 3 تا نخ دور قلاب میندازم، دور ادغامی رو میگیرم، یک پایه سوبل نیمه میبافم و دوباره 2 تا نخ دور قلاب، دور این پایه کوتاهمون یک پایه دوبل نیمه میبافم. 4 تا نخ روی قلاب میمونه و همه رو با هم یکی میکنم. به این شکل میشه. بعد دوباره مستقیما میام روی این 5 تا پایه، روی پایه سومش میام 5 تا پایه بلند میبافم و گلبرگ میسازم. که این همون گلبرگیه که ابتدای الگو گفتم خدمتتون. ببینید به این شکل میشه. و دوباره به قرینه همین سمت بعد از اینکه 5 تا پایه رو بافتم 3 تا زنجیره میزنم روی فضای زنجیره یک پایه کوتاه و میام داخل این فضاهای 3 زنجیره بین پایه های ادغامی پایه ذرتی میبافم. پس ببینید عزیزان، ما
این قسمت کارمون این 5 تا پایه همینیه که الان بافتم. بعد از این شروع کنید همین الگو رو از اول اجرا میکنید. این قسمت که 9 تا ذرتی بافتیم و فاصله شون 3 تا زنجیره بود. این قسمت هم که بعضی 5 تا پایه رو بافتیم، اینجا دیگه زنجیره نزدیم. روی پایه کوتاه اول یک پایه دوبل نیمه، دور پایه ادغام یک پایه سوبل نیمه و دور پایه کوتاه بعدیش یک پایه دوبل نیمه میبافیم، ادغامشون میکنیم و دوباره 5 تا پایه. بازم اجازه بدین من اون بافتی رو که انجام داده بودم و خدمتتون نشون بدم تا ببینید کارمون به چه صورت. نگاه کنید، این 3 تا پایه‌ای که بافتیم، پایه دوبل نیمه، پایه سوبل نیمه و پایه دوبل نیمه دیگه، این قسمت کار هستش. اینجام که ذرتیایی که بافتیم، ببینید این ذرتیامون هستش به این صورت. ادامه کار رو با همین الگو پیش ببرید تا به انتهای رج برسیم. خب بعد از این که ما ادغامی 3 تا پایه ها رو بافتیم، 2 تا پایه دوبل و 1 پایه سوبل، مستقیما میریم روی زنجیره سوم از پایه بلند اولمون یک بست میزنیم. با 2 تا بست میریم روی پایه وسط یا پایه سوم. ببینید روی این پایه الان 2 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند نیمه اول رج. بعد کنارش باید یه پایه بلند نیمه دیگه ببافم. دور این پایه سوم یک پایه دوبل نیمه ببافم. دوباره برمیگردم رو همین قسمت یک پایه بلند نیمه و یک پایه بلند نیمه دیگه میبافم و همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنم. پس چون ابتدای رج هستیم، این 2 زنجیره رو به عنوان پایه بلند نیمه اول رج زدم. کنارش یک پایه بلند نیمه دیگه میبافم. 2 تا نخ دور قلاب، همین پایه وسط رو میگیرم، یک پایه دوبل نیمه میبافم. بعد نخ رو در واقع میکشم جلو، روی گندمی همین پایه که پایه بلندای نیمه رو اول بافتم 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم و ببینید 5 تا نخ رو قلاب با هم دیگه یکی میکنم. 7 تا زنجیره میزنم، بست میزنم به فضای بست نمیزنم، پایه کوتاه میزنم به فضای 3 زنجیره. خب ببینید رسیدیم به این ذرتیامون. از بالا وقتی قلاب رو وارد ذرتی بکنید یه فضای راحت وارد میشه. قلاب رو وارد ذرتی میکنم و یک پایه بلند روش میبافم. میرم تو فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. بعد دوباره میرسم به ذرتی، قلاب رو از بالا وارد میکنم، یک پایه بلند میبافم. تو فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. مجدد قلاب رو از بالای ذرتی وارد میکنم، یک پایه بلند میبافم. ببینید تا انتهای این قسمت، یعنی تا ذرت آخر که روش یک پایه بلند بافتیم، باید 33 تا پایه بلند ما این قسمت ببافیم. من تا اینجا میبافم و بهتون نشون میدم. خب ببینید من 33 پایه بلند رو این قسمت بافتم. پس روی هر ذرتی یک پایه بلند، داخل فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند. رو آخر ذرتی هم یک پایه بلند رو میبافم و بست میزنم به 3 زنجیره. پایه کوتاه میزنم روی 3 زنجیره. حالا 7 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 5 تا پایه. طبق چیزی که توی ابتدای رج بافتم، ببینید میریم روی پایه سوم. اول 2 تا پایه بلند نیمه روش میبافم، بعد 2 تا نخ دور قلاب رو همون پایه سوم، یعنی دور پایه سوم رو میگیرم و پایه دوبل نیمه میبافم دورش، برجسته از روی دیگه. یک نخ میگیرم، دوباره میرم روی گندمی همین پایه، روش 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. ببینید الان
6 تا نخ روی قلابه. اینو با هم یکی میکنم. توی ابتدای رج چون ما تازه شروع به کار میکنیم 5 تا نخ روی قلاب میمونه و ادغام میکنیم، ولی وسط کار چون یه دونه از قبل داشتیم میشه 6 تا نخ. مجدد بدونید که زنجیره بزنم میرم روی گلبرگ بعدی، پایه سومش رو میگیرم و همین بافت رو روش انجام میدم. 1 پای بلند نیمه، 2 تا پای بلند نیمه، 1 پای دوبل نیمه روی برجسته از رو دور پایه اصلی و دوباره دو قسمت گندمیش 1 پای بلند نیمه و مجدد همون قسمت گندمیش 1 پای بلند نیمه دیگه. 6 تا نخ دور قلاب میمونه، با هم یکی میکنم. 7 تا زنجیره میزنم. توی فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم و دوباره پایه بلندای روی ذرتی و فضای 3 زنجیره. ببینید بافتمون به این شکل میشه. این قسمت هم که سراشو به هم نزدیک کردیم و دیگه بینش هیچ فضایی وجود نداره. به این شکل رج 34 رو هم با همین الگویی که خدمتون گفتم ادامه بدید تا انتهای رج. خب دوستای عزیزم، رج 34 رو تا انتها بافتم. ببینید آخرین پایه ادغامی که 2 تا پایه بلند نیمه، 1 پایه دوبل نیمه و 2 تا پایه بلند نیمه بود و با ادغام کردم و حالا باید بست بزنم. ببینید به این قسمت گندمی ادغام، یا میتونیم به این قسمت بست بزنیم یا به بالاش، میتونیم به این قسمت هم بست بزنیم. به این شکل شد. با یه بسته دیگه میام تو فضای 7 زنجیره. ببخشید این نخ در رفت. با یه بسته دیگه میام تو فضای 7 زنجیره، همینجا 1 پایه کوتاه و همینجا 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. خب ببینید 5 تا زنجیره رو که زدیم میایم به این قسمت. این پایه کوتاه رها میشه، پایه اول، دوم، سوم رها میشه. روی پایه 4م 1 پایه کوتاه میبافم. به این شکل میشه. 4 تا زنجیره میزنم، 1 پایه رها میکنم، رو پایه بعدی 1 پایه کوتاه. 4 تا زنجیره میزنم، رو پایه بعدی رها میشه، رو پایه بعدیش 1 پایه کوتاه. 4 زنجیره، پایه بعدی رها، رو پایه بعدیش 1 پایه کوتاه. به همین ترتیب 4 زنجیره تا انتها باید همین کار رو بکنیم. 1 در میون، 1 پایه کوتاه میزنیم و 4 زنجیره میزنیم. این پایه رها میشه، رو پایه بعدیش 1 پایه کوتاه. 4 زنجیره میزنم، این پایه رها میشه، رو پایه بعدی 1 پایه کوتاه. 4 زنجیره، 1 پایه رها میشه، رو بعدیش 1 پایه کوتاه. این پایه رها میشه، رو بعدی 1 پایه کوتاه. به همین ترتیب میریم جلو تا 3 تا پایه آخر بمونه. 4 زنجیره، این پایه رها میشه، رو بعدی 1 پایه کوتاه. 4 زنجیره، این پایه رها میشه، رو بعدی 1 پایه کوتاه. این پایه رها میشه، رو بعدیش 1 پایه کوتاه. این پایه رها میشه، رو بعدی 1 پایه کوتاه. ببینید حالا 1 2 3 پایه رها میشه و این پایه کوتاه هم رها میشه. درسته؟ مثل این سمت 5 تا زنجیره میزنم، توی این فضای 7 زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم، میرسم به این قسمت. اینو بهتره
بکشم این ورتر تا راحت تر بتونم ببافم. یه زنجیره میزنم و مستقیما میام توی فضای 7 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه دیگه میبافم. ببینید به این شکل شد. رج 35مون به این شکل میشه این قسمت. بشماریم ببینیم که چند تا پایه کوتاه این قسمت داریم که اشتباه نکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا پایه کوتاه باید داشته باشیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا فضای 4 زنجیره باید داشته باشیم. پس این قسمت بافت به این صورت رج 35. اینجام که گفتیم ما بعد از اینکه آخرین پایه کوتاه رو زدم 3 تا پایه رها می‌کنم، پایه کوتاهشم رها می‌کنم، میام روی این پایه 7 زنجیره، بعد 5 زنجیره زدم، یک پایه کوتاه میزنم، یک زنجیره میزنم، دوباره میام تو 7 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و ادامه کار طبق همین الگو. خب رج 35 هم تموم شد. ببینید آخرین پایه کوتاه رو زدم، یک زنجیره زدم، بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج، همینجا یک زنجیره و دوباره روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. این رج 36 هستش که دارم خدمتتون آموزش میدم. داخل این فضای 5 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. داخل اولین فضای 4 زنجیره از این دسته ها یک پایه کوتاه میبافم. ببینید این دوتا به هم چسبید. بعد 4 تا زنجیره میزنم. داخل فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. داخل فضای بعدی یک پایه کوتاه. 4 زنجیره یک پایه کوتاه. این کار رو انجام میدم تا 4 زنجیره آخر از این پایه بلندامون. اجازه بدید من اینو ببافم تا اینجا و ادامه آموزش رو خدمتتون بگم. خب ببینید دوستای عزیزم، تو رج 36 هستیم. من این 4 زنجیره ها رو ادامه دادم تا آخرین 4 زنجیره این قسمت پایه هامون. درسته؟ بشماریم ببینیم چند تاست که شما برای بافت دچار مشکل نشید. بعد از اینکه اینجا یه پایه کوتاه زدیم و این تو هم یه پایه کوتاه زدیم، 4 زنجیره پایه کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 تا 4 زنجیره داریم. درسته؟ خب پایه کوتاه رو که زدم تو آخریه، حالا میام تو فضای 5 زنجیرم یک پایه کوتاه میزنم. بعد اجازه بدین من باید نقشه رو ببینم دوباره خدمت برسم. خب هنوز توی رج 36 هستیم. بعد از این که آخرین پایه کوتاه رو تو 4 زنجیره بافتم و یه پایه کوتاه توی فضای 5 زنجیره زدم، 4 تا زنجیره باید بزنم. میرسم به این قسمت یک پایه کوتاه، فضای تک زنجیره و یک پایه کوتاه که این قسمت روی ادغامیمون بود. ببینید روی گندمی پایه کوتاه یک پایه کوتاه باید بزنم. توی فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه باید بزنم که این پایه کوتاه رو باید علامت گذاری بکنیم. توی چند رج دیگه استفاده میکنیم. و دوباره توی پایه کوتاه بعدی هم یک پایه کوتاه بزنم. ببینید کارمون به این صورته. این پایه کوتاهی که اول رج زدم همین پایه کوتاهی که الان زدم. پس حالا دوباره الگومون از اول رج شروع میشه. 4 تا زنجیره میزنم. تو فضای 5 زنجیره یک زنجیره یک پایه کوتاه. تو فضای 4 زنجیرم یک پایه کوتاه و حالا دیگه به ترتیب 4 زنجیره پایه کوتاه، 4 زنجیره پایه کوتاه تا انتهای رج 36.